سلام، امروز اومدم با یه آنباکس جدید آموزفیت بی پی یو، یه ساعت تقریبا میان رده که قیمت خوبی داره و مشخصات تقریبا به نسبت خوبی داره. لطفاً قبل از هر چیزی این پایین ما رو سابسکرایب کنید، بعد ادامه ویدیو رو ببینید، بریم یه مشخصات کلی ازش ببینیم و بعدم بریم برای آنباکسش. صفحه نمایش IPS داره، 1.43 اینچ سایزشه و 320x320 هم رزولوشنش هست. گواهی 5 ATM داره که میتونه تا عمق 5 متری آب دووم بیاره. وزنش 31 گرمه، ورژن بلوتوثش 5 و اما در آخر باتریش 230 میلی آمپره که 9 روز دووم میاره و برای شارژ شدن هم 2 ساعت تقریبا زمان نیاز داره. حالا که مشخصاتش رو دیدیم، بریم ادامه ویدیو و آنباکس. سلام مجدد، من مهدی هستم از پارس دیجیتال. لطفاً ما رو سابسکرایب کنید. توی یوتیوب، جاهای دیگه مثل آپارات و اینستاگرام هم که هستیم، حتما ما رو دنبال کنید. بریم برای باز کردن. خب حالا بریم برای روشن کردن و تست کردن این ساعت. خب بعد از آنباکسش بریم که یکم خودش رو هم بررسی کنیم. من اپلیکیشن زپ رو نصب کردم، بعدش QR میده که QR رو هم خوندم و اومد اینجا دیگه. اینم منوش هستش که داریم میبینید، اکتیویتی گول و PAI و هرت ریت و اسلیپ و فلان که همه چیزایی که اکثر ساعت‌های تو این رده دارن رو ساپورت میکنه و داره. ظاهرش رو هم که دارید میبینید، اینم از ظاهرش. خب بریم یکم. خب چیزایی که باید تست میکردم من طبق معمولی که تست میکنم، ضربان قلبش هست که تست کردم، اوکی بود. اکسیژن اوکی بود. ورزشاش که توی ورکاوت هستش که میتونیم اینجا ببینیم و ورزش‌های زیادی داره. توی مور اسپورت هم که بزنیم میتونیم که ورزش‌های بیشتری اینجا ببینیم. مثلا بوکسینگ اسپورت 10 نوع بوکس داره که اینجا میتونیم ببینیم، تکواندو و فلان و بهمان و اینم که اکسیژن هستش برای گرفتن میزان اکسیژن خون و استرس و اینم واسه ریلکس کردن و یه سری چیزای دیگه که توی ستینگ و مور هستش. توی مور واتر و میوزیک و اینم موزیکش هستش که میتونید شما وصل بشید به گوشیتون و کم و زیاد کنید، صدا رو رد کنید و یه سری کارهای دیگه که اکثر ساعت‌ها انجام میدن و بقیه چیزایی که دارید اینجا میبینید. کامرا رو هم میتونید کنترل کنید که عکس بگیرید یا کارهای دیگه‌ای که انجام بدید. یه چیزی که من بگم، ببینید این تمام صفحه نیست. دوباره دقیقاً مثل همون بی پی یو پرویی که باز کردیم، اینم همونطوریه، تمام صفحه نیست، یه کم تو ذوق میزنه. یه لحظه من یه ساعت اینجا دارم بیارم. این الان GTS هستش، شما تفاوت رو ببینید کامل مشخصه چقدر این صفحه قشنگتری به نظر من. حالا شاید کسی سلیقش این باشه، ولی به نظر من این که فول شده خیلی بهتره. تقریبا فول شده، نه اینکه کامل فول شده باشه، تقریبا فول شده و بهتره. خب دستتون رو که نگه دارین، مثل اکثر ساعت‌های شیائومی میتونید که واچ فیس ها رو اینجا ببینید و اون چیزی که میخواین انتخاب کنید. توی نرم افزارش هم که زپ هستش میتونید واچ فیس های بیشتری واسش دانلود کنید و داشته باشید. خودش 1 و 2 3 و 4 تا واچ فیس، خودش 4 تا واچ فیس داره که شما میتونید اون چیزی که دوست دارید از بین این 4 تا یا این که برید از تو نرم افزار دانلود کنید. خب ادامه کار رو بریم
یه تست آب ازش بگیریم و یه دونه هم تست ورزش. با ادامه ویدیو با من همراه باشید. اومدیم توی پارک و قرار هست که آماسفیت رو یه تست انجام بدیم، ببینیم که ضربان و همه چیزاشو چک کنیم، ببینیم چطوریه وضعیتش. خب آخرای ورزش هم هست و همونطور که دارین میبینید کارش رو به خوبی داره انجام میده، هیچ مشکلی نداشت تا اینجا و ازش راضیم، چون دارم مقایسه هم میکنم با یه ساعت دیگه از شیائومی که همه چیزشون مثل هم بود تقریبا و مشکلی از این بابت نداشتیم. این هم قسمت پلیر موزیکش هست که همزمان میتونید انجام بدید کارتون رو، ولوم رو کم و زیاد کنید یا اینکه پلی یا پاوز کنید آهنگتون رو، یا این هم قسمت هایی که به بالا میکشید این قسمت ها رو هم میتونید ببینید. مختصات خوبی بهتون میده و به نظرم عالیه. این بریم و صحبت‌های پایانی رو هم در مورد این ساعت داشته باشیم. خب اینم از زیر دوش و میبینید که هیچ مشکلی نداره، چون قاعدتا هم نباید داشته باشه، توی آب هم مشکل نداشت. حالا اینجا که دیگه هیچی. این چیزایی هم که میبینید خب طبیعیه، آب داره، سنگینی آب داره روش میخوره و یکم این صورت که دارید میبینید قاط میزنه، مشکلی نداره، پس برید و لذتش ببرید. خب بعد از تستایی که دیدین حالا رسیدیم سر این که این ساعت به درد میخوره یا نمیخوره. به نظر من ببینید اگر بودجه میتونید بذارید و میتونید بهتر کنید بودجهتون رو، این رو بخرید، GTS، آماسفیت GTS. ولی اگر نه نمیتونید و بودجهتون در همین حد هستش، آماسفیت BPU به نظرم گزینه خوبی هستش. حالا چرا میگم اون تمام صفحه هستش و کیفیت صفحهش هم به نظر یکم بهتره و پخته تر هم هستش، هم نرم افزارش هم تم‌هایی که استفاده شده واسه مثلا تم‌های ورزش و این کارهایی که میخواید روزمره ازش استفاده کنید یه چیز شکیل‌تر بهتون میده. در مقایسه با این اون یکم بهتره و این یکم همین فضایی که اینجا داره، قبلا هم من خیلی صحبت کردم، این فضایی که اینجا داره به نظرم یکم تو ذوق میزنه و زیاد شاید جالب نباشه که این سبک باشه. یعنی من نمیپسندم، حالا شاید شما دوست داشته باشید. اما یه مزیت دیگه ای که شاید این نسبت به اون ساعتی که GTSی که معرفی کردم داشته باشه، فارسی رو ساپورت میکنه. نمیدونم حالا چرا اون GTS اینی که دست منه ساپورت نمیکنه یا کلا ساپورت نمیکنه، ولی این فارسی رو کامل ساپورت میکنه. پیامایی که واسهتون میاد توی واتساپ یا جاهای دیگه کامل ساپورت میشه. و اما در مورد خودش که بخوام بگم خودش آیا ایرادی داره، نه ایرادی نداشت. توی استفاده که من ازش داشتم، توی این چند ساعتی که با من بود و داشتم ازش استفاده میکردم، عالی بود. مثل بقیه ساعت‌های آماسفیت و شیائومی کلا ساعت خیلی خوبی بود و مواردی هم که داشت همونطور که تست کردم و دیدین همه چیزش قابل قبوله و همه چیز نمره قبولی میگیره. فقط همون جریانی که بهتون میگم یکم این فضای صفحه به نظرم اگر مستطیلی میپسندین و دوست دارین از مستطیلی استفاده کنید و بودجهتون میرسه، برید گزینه دیگه ای رو انتخاب کنید. حالا گزینه دیگه میگم توی اون رنج قیمتش میره هولوش 2 خورده‌ای که به نظرم یکم اختلاف زیاده واسه یه همچین چیزی. شاید این خیلی به صرفه تر باشه. اما در مورد کیفیت ساخت، کیفیت تصویر و این چیزا خب حرفی برای گفتن نمیذاره. کیفیت خیلی خوبی داره و امکانات خیلی خوبی داره. و اما این که از کجا بخرید؟ برای خرید این محصول یا محصولات دیگه شیائومی میتونید به سایت میمارکت.ir مراجعه کنید و خریدتون رو با خیال راحت از اونجا انجام بدین. ما رو هم توی یوتیوب سابسکرایب کنید، video.parsdigital.com رو حتما ببینید و بقیه جاهایی مثل اینستاگرام و آپارات که هستیم هم اونجا ما رو
دنبال کنید. موفق باشید. خدا نگهدار.